خب دوستان و همراهان همیشه کانال حسین نظر اموی، درود بر شما. از سالن شهدای هفتم تیر در خدمت شما عزیزان هستم، محل برگزاری مسابقات قهرمانی لیگ برتر. دو تیم انبوه‌سازان هوتن و ستارگان ساری به رده‌بندی رسیدن. حالا اینجا برای انبوه‌سازان هوتن محمد خدابخشی با دو بندی آبی در مقابل نایب قهرمان جهان رضا عطری با دو بندی قرمز قرار گرفته که داره برای ستارگان ساری کشتی میگیره. رضا عطری واسه هم دیگه کار میکنن، خدابخشی هم خوب داره کار میکنه، ترسی از نام حریف نداره، تجربه بسیار بالایی داره رضا عطری در میادین مختلف جهانی و آسیایی. یه لحظه حالا گوش میکنه رضا عطری، خدابخشی هم هوشیار داره کشتی میگیره، قاردشو کاملا پایین آورده تا عطری نتونه زیرگیری کنه. درخواست کمکاری میشه برای خدابخشی، ولی خب تا به اینجا کار هم خدابخشی خوب کار میکرد. خود رضا عطری هم پرسی که رو من یا رو عطری؟ رو خدابخشی. خدابخشی دستش خوب داره کار میکنه. یک بارید سرشاخت میانه دو شهر یه لحظه زیر نشون داد خدابخشی. اومه جلو یه لحظه رو تو ماهی رکبی پیش میندازه و خاک میکنه، خاک میکنه رضا عطری. عرض کردم پشتی با تجربه یاله سعی میکنه بره برای بارانداز، چپ راست نشون داد ولی نتونست، تو خاک قرص و محکم نشست محمد خدابخشی. نتیجه کشتی دو بر صرف میشه حالا به سود رضا عطری. بریم ستارگان ساری میتونه یه بار دشت کنه توسط نایب قهرمان جهان خودش یا نه؟ یه لحظه نشست بقل بر مچ پا، ولی خدابخشی هم هوشیاره، میدونه که زیرگیر قهاری رضا عطری، آردش رو پایین آورده. یه لحظه را خدابخشی حواسش به تابلو پرد شد، نباید کشتیگیر ما این برابر نگاه کنن، فرقی نمیکنه اینجا یا میادین جهانی، فقط شش تا ایمیل حواسش به حریف باشه و بعد زیر کت بزنیم. خب رضا عطری هم هوشیاره، همچنان رو سرگرده هم دیگه کار میکنه. یه لحظه بغلی یه پاردی نشست برای مچو با، ولی بخشی مطمئنه دستش رو خونده، کاملا آنالیز کرده کشتی رضا عطری رو و خوب داره کشتی میگیره. رو به جلو میتونن به عطری حتی اختیار کمکاری هم بدن. دستای خدابخشی دار یه لحظه حالا مچو پا مثل برق و باد به مچو پا رسید، خواهی کرد به دو امتیاز گیره، حالا سعی میکنه بره بره بارانداز. این داره جمع جور میکنه، خوب داره جابجا میشه عطری و نتیجه کشتی دو بر دو میشه. حالا عطری فکرش هم نمیکرد اینجور زیر بخوره، یکی دوتا عطری نشون داد ولی هوشیار بود خدابخشی، ولی تو برگشت خدابخشی بود که عطری رو جریمه کرد و مثل برق و باد به مچ پا رسید و خاکش کرد. نتیجه کشتی دو بر دو، ده ثانیه تا پایان 3 دقیقه برای کشتی زمان داریم و خدابخشی هوشیار و سرحال داره کشتی میگیره. خب سی سنه وقت ساعت فرام رسه، دو کشتی این لازه مربی های خودشون میرن، ببینیم چه تاکتیکی در نظر میگیرن برای سو دقیقه دوم. ببینید رقص پا میکنه خدابخشی از انبوه‌سازان هوتن، سهران قبراق داره کشتی میگیره. ببینیم چه میکنه رضا عطری نایب قهرمان جهان در مقابل محمد خدابخشی از انبوه‌سازان هوتن. خب سی سنه وقت ساعت به پایان میرسه. دوستان پیج اینستاگرام حسین نظر MMA، اونجا آخرین اخبار رو هم میتونید پیگیری کنید. سرحال به روی تو شاید برمیگرده، رضا عطری یه جورایی سنگین داره قدم برمیداره، شاید فکرشو نمیکرد که حریفش اینقدر چقه رو سنگین باشه. محمد خدابخشی از انبوه‌سازان هوتن. دوستان مسابقات قهرمانی لیگ برتر کشتی آزاد رو دارم میبینیم، وزن 61 کیلوگرم، سرگرده هم دیگه کار میکنن. عطری حالا ضربه میزنه، داور کشتی نگه میده و تذکر بهش میده که ضربه نزنه هنگام گوز کردن. یه رسومات برای مچ پا، خدابخشی هوشیاره، عرض کردم کاملا آنالیز کردن کشتی عطری رو و خوب داره کشتی میگیره. یک بار دیگه یه ضربه میخوره به صورت محمد خدابخشی،
زعتری که طلای قهرمانی آسیا رو داره در سال 2019، برنز قهرمانی آسیا 2017، حالا اومده در مقابل محمد خدابخشی تا به اینجا کار متوقف شده، نتیجه 2-2، ولی خب خدابخشی تا به اینجا کار برنده میدانه چون امتیاز دوم رو گرفته. داور درخواست کمکاری میکنه برای خدابخشی، ببینیم مورد تایید قرار میگیره. نه درسته، خدابخشی خوب داره کشتی میگیره، عقب نکشیده، دستاش خوب داره کار میکنه. درسته عطی نه قهرمان جهانه، ولی خب خدابخشی هم خوب کشتی گرفت باش. یه لحظه نشستی یک بار دیگه برای مچپا، این بار دیگه هوشیار بود رضا عطری، باید مراقب باشه، کشتیگیر دست و پا بسته اینی، هر آنچه نام رضا عطری و تجربهش نداره. درخواستی کمکاری میشه برای رضا عطری و درسته، خدابخشی سرحال و خوب داره کشتی میگه. یک دقیقه 40 ثانیه ببین عطری چه میکنه در ادامه کار. در سال 2016 رضا عطری تونست تو جام الکساندر مدوید طلا بگیره، طلای تورنمنت پاریس رو داره، برنز المپیک ارتشای جهان 2015، کشتیگیر با تجربه و میدان دیده ایه. حالا عطری کاملا نشون میده که خسته است و بله صدای تماشاگرای حاضر در سالن که یک پارچه صدا میزنند بریده. نمیدونم احتمالا کسالتی داره یا طوری شده، وگرنه اون عطری قبراق و سرحال همیشگی نیست. خب کشتی ادامه پیدا میکنه تو سرشاخ، عطری سعی میکنه جدا کشتی بگیر از خدابخشی. حالا دسته ایر زعتری داره بهتر کار میکنه، رو به جلو همچنان دسته همدیه کار میکنه، هر دو کشتیگی با احتیاط. خدابخشی نمیخواد امتیاز از دست بده و عطری سعی میکنه با آب آتیش بزنه هر تدبیری هست امتیاز بگیر از محمد خدابخشی. عطری فکرش هم نمیکرد اینقدر سخت باشه کشتیش. خدابخشی همچنان زیر کتف رو به جلو، 36 ثانیه تا پایان کشتی زمان داریم. یه لحظه نشست زیر خم، ببینیم مچ پا هنوز حتی استخراج کنه، ببینیم میتونه بکنه یا نه. بله اینجا دو امتیاز رو میگیره دیگه، دو امتیاز رو میگیره چون پایانی از قدم کشتیگی عنواندار و با تجربه یه رضا عطری ثانیه پایانی زهر خودش رو ریخت. هچه کشتی 4-2 میشه، حالا 17 ثانیه زمان داریم و محمد خدابخشی ببینیم چه میکنه. غیر ممکن نیست ولی کار سختی در مقابل رضا عطری، کشتیگیر عنواندار جهان، نایب قهرمان جهان. 8 ثانیه زیرگیری میکنه و خاک میکنه، بالاخره خاک میکنه تو ثانیه پایانی. خدابخشی چه کشتی رو برد و اوج خوشحالی محمد خدابخشی. برای انبوسادا کمتر کسی فکر میکرد خدابخشی بتونه رضا عطری رو شکست بده و این کار رو انجام میده رضا عطری تو ثانیه پایانی. خب خسته نباشید میگیم به هر دو کشتی زیبایی بود، ولی خب محمد خدابخشی ترسی از دام حریف نداشت و برنده میدان شد. دوستان بریم کشتی های بعدی رو با هم ببینیم، تا دور دیگر، بدرود.